درود دوستان. در اتاق بیضی کاخ سفید، جایی که چند روز پیش هم ویدئویی داشتیم که توضیح میداد که با مکرون و ترامپ چه گذشت جلوی خبرنگارها، حالا امروز یک جلسه پرتنش برگزار شده ساعتی پیش در مقابل خبرنگاران، بازم در حضور جی دی ونس، دونالد ترامپ و زلنسکی از اوکراین، و صحبت‌های تندی هم در اون رد و بدل شده. مثلا ترامپ درباره موضوعات مختلفی خیلی صریح حرف میزنه، نوعی جلسه به سمت مؤاخذه زلنسکی هم پیش میره. در این جلسه میبینیم که در واقع ترامپ میگه من با پوتین همراستان نیستم، من با هیچ کس همراستان نیستم، من همراستا با ایالات متحده آمریکام و برای نفع جهان با جهان همراستام. بعد میاد میگه میخواید با من سختگیری کنم، میخواید سختگیر باشم، میتونستم سختگیرتر از هر انسانی که دیده اید باشم، اما این گونه هرگز به توافق نخواهید رسید. بعد میگه شما در حال بازی با کارت هایید، شما با جان میلیون ها نفر با جنگ جهانی سوم و جنگ جهانی اول قمار میکنید و آنچه انجام میدید بسیار بی احترامی به کشوره. یا میگه ما به شما 350 میلیارد دلار دادیم، تجهیزات نظامی فراهم کردیم و سربازانتان شجاع هستند، اما بدون استفاده از تجهیزات نظامی ما این جنگ در عرض 2 هفته به پایان میرسید. یا جای دیگه میگه در این جلسه حتی یک بار هم تشکر نکردید، شما به پنسیلوانیا رفته اید، برای مخالفان تبلیغ کرده اید، اینو جدی ونس گفته، و هیچ کلمه‌ای از قدردانی برای ایالات متحده و رئیس جمهوری که در تلاش است کشور شما را نجات بده ارائه نکردید. و ترامپ دوباره میگه اوباما به شما برگه داد و من در واقع امتیازاتی دادم به شما. بر اهمیت این موضوعات مذاکرات و اینا میگه من بذارید من به شما بگم، شما در کنار ما هیچ کارتی ندارید، شما کارت دارید اما بدون ما هیچ کارتی ندارید. بعد میگه که اگه اون رو شکستن چه میشه، در واقع آتش بسو نمیدونم، اون رو باید با بایدن شکستن، چون بایدن به او احترام نذاشت، به اوباما احترام نذاشتن، اما به من احترام میذارن. پوتین از من بسیار سخت گذشته و راحت نیستش کارمون. اون از یک جستجوی جادویی جعلی عبور کرد که در اون از اون سوء استفاده کردن و این یک حقه جعلی با هانتر بایدن، جو بایدن، هیلاری کلینتون، آدم شیفت و اد شیفت بود. یک حقه دموکرات ها و او مجبور به تحمل اون شد. بعد میگه ما توافقهای آتشبس و تبادل اسیر رو امضا کردیم، اما اون آتشبس رو شکست و مردم ما رو کشت. زلنسکی در واقع حرف زد، به شکست توافقهای صورت گرفته حرف میزنه. جلسه کلا جلسه بسیار پرتنشی پیش میره این جلسه، تا جایی که حالت در واقع کلکل مداخله و همه اینها رو با هم به خودش میگیره و در واقع درباره موضوعات مختلف این چنینی صحبت میشه. ترامپ بیان میکنه که با پوتین همراستان نیستم، اذعان میکنه که بسیار تندتر میتونسته عمل کنه. یکی از سخنگوهاش در واقع همین جی دی ونس اشاره میکنه که در دوره از 4 سال گذشته رئیس جمهوری بودند که خطابهای تند نسبت به پوتین میکردند، اما در واقع با این حال پوتین اوکراین رو تصرف کرد و خسارات جدی وارد کرد. معتقده که روش بایدن غلط بوده. در بخش از گفتگو هم در واقع اشاره میشه که در سال 2014 روسیه بخشی از اوکراین از جمله شرق اوکراین و کریمه رو تصرف کرد به گونه که هیچ کس جلوی این تحرکات رو نگرفت. بعد جی دی ونس از زلنسکی میخواد و بهش میگه که حضور اون در این اتاق بیضی و مطرح کردن این مسائل در برابر رسانه‌های آمریکایی نشانه بی‌احترامیه. اون معتقده که اوکراین نباید به همین صورت به آمریکا و رئیس جمهوری که در تلاش برای جلوگیری از نابودی کشور بی‌احترامی کنه. بعد به کمبود سربازها اشاره میکنن، به پولی که دادن و درخواستایی که دارن و در واقع تجهیزات موشکی که ترامپ به اونا داده بوده و حالا بدون جنگ‌های کمک‌های نظامی آمریکا هیچ چیزی نیستند و ماجرا به پایان میرسه. بحث اصلی حول دیپلماسیه، ولی خود بحث خیلی تنش آمیز ادامه پیدا میکنه و یکی از بحث هم نحوه مدیریت بحران اوکراین و روابط بین المللیه، جایی که ترامپ تلاش میکنه رویکرد خودش رو که ترکیبی از دیپلماسی و حمایت نظامی با هم معرفی کنه. از سیاست‌های تندگویانه گذشته انتقاد میکنه، در حالی که برخی از مسئولان اوکراینی نسبت به نحوه برخورد به عدم پایبندی به توافقات پیشین انتقاد دارن. این چکیده و اصل، اما لحن خیلی تندیه که خب واقعا بی سابقه است که دو رئیس جمهور، یک معاون رئیس جمهور بشینن و با هم با این لحن صحبت کنن. این میتونه خودش یک عامل فشار به اوکراین باشه برای اینکه هر چه سریعتر اون معدن‌هایی رو که در واقع به جای باز پرداخت پول کمک‌های بلاعوضی که بایدن کرده و حالا ترامپ میخواد برگردونه تا حدودی جواب بده و از اونها امتیاز بگیرن یا امتیازات دیگه بگیرن که هرچه سریع صلح بین روسیه و اوکراین اونجوری که ترامپ میخواد به صورت بگیره. مرسی، تا ویدیو بعدی. خدا